امشب در 24 شمارش معکوس در آمریکا برای اولین مناظره تلویزیونی کامالا هریس و دونالد ترامپ. رویارویی 90 دقیقه‌ای نامزدان جمهوری‌خواه و دموکرات در فاصله 8 هفته تا انتخابات ریاست جمهوری. موج تازه تحریم‌های آمریکا و اروپا علیه ایران. آلمان، بریتانیا و فرانسه ارسال موشک از تهران به مسکو رو تهدید مستقیم اروپا خوندن. اوکراین از قطع احتمالی روابط با تهران گفته. از لندن برای وطن، این مرد چشمانش پرفروغ است و نشانگیریش مثال زدنی است. و تا دقایق دیگه گفتگو با کامبیز حسینی، مردی که با برنامه به تلویزیون بازگشته. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. اولین مناظره کامالا هریس نامزد حزب دموکرات و دونالد ترامپ نامزد حزب جمهوری‌خواه آمریکا تا ساعتی دیگه شروع میشه. مناظره‌ای که نه تنها 10 میلیون نفر در آمریکا بلکه در سراسر جهان به مدت 90 دقیقه شاهدش هستند. این مناظره تلویزیونی که توسط شبکه ABC نیوز در فیلادلفیا آمریکا برگزار میشه شاید تنها فرصتی باشه که هریس و ترامپ قبل از انتخابات به مصاف هم میرن. طرفداران هر دو نامزد مشتاق تماشای این مناظره هستند. بله، من مناظره رو نگاه میکنم. چیزی که از ترامپ انتظار دارم اینه که اساساً کاری برای آمریکای آزاد انجام بده. من میخوام قیمت بنزین به حالت عادی خودش کاهش پیدا کنه، چون الان قیمت بنزین خیلی بالاست. ما باید ورود افراد غیرقانونی رو در مرزها هم متوقف کنیم. دیوانه کننده است. آدم‌های زیادی دارن به این کشور میان که حتی نمیدونیم اونا کیان. من برای مناظره در فیلادلفیا خیلی هیجان زدم. آرای اونا 50-50. رقابت واقعا تنگاتنگیه و هر دو نامزد خیلی قویان. اما من اونقدر از ترامپ و کاراش خستم که فقط مشتاقانه منتظر دیدگاه هریس در مورد ایجاد صلحم. من خودم قربانی خشونت با اسلحه‌ام، بنابراین از هر چیزی که درباره مقابله با خشونت با اسلحه و به طور کلی مقابله با خشونت بگه دفاع میکنم. فکر میکنم این مناظره هم هیجان انگیزه هم اعصاب خورد کن، چون تنش زیادی تو کشور جریان داره. خب تصاویر زنده هم داریم از بیرون محل برگزاری این مناظره که ما همون رو به صورت همزمان با شبکه ABC نیوز اینجا در ایران اینترنشنال از ساعت 4 صبح فردا به وقت تهران پخش خواهیم کرد. میدونم که بد هنگام هست اما مناظره دیدنیه. سعی کنید اگر میتونید بیدار شید و ببینید با ترجمه همزمان. خبرنگار ما سمیرا قرایی همونجا در محل برگزاری مناظره از فیلادلفیا به ما پیوسته. انتظارها خیلی زیاد هست سمیرا، دو طرف انتظار داریم که چه چیزهایی رو مطرح کنن. انتظارها خیلی زیاده، به ویژه این که اینجا پلتفرمی خواهد بود برای اینکه با شخصیت کامالا هریس و کارنامه سیاسی و آنچه که ارائه خواهد داد بیشتر میتونیم آشنا بشیم. فرداد من در فیلادلفیا هستم. سالنی هست که تهیه دیده شده برای روزنامه‌نگاران و خبرنگاران. شبکه‌های تلویزیونی بزرگ همگی اینجا هستن، ولی مناظره در این سالن برگزار نخواهد شد. 90 دقیقه به طول خواهد کشید. 9 شب امشب هست و خب اولین و احتمالاً آخرین رویارویی خانم هریس و آقای ترامپ خواهد بود. بسیار بستگی داره به اینکه مناظره به چه شکلی پیش بره و بعد از امشب آیا صحبتی از مناظره دیگری خواهد شد یا نه. میدونیم که معاونینی که انتخاب کردند آقای JD ونس و آقای تیم والز قرار هست که روز اول اکتبر با هم مناظره رو از طریق شبکه CBS انجام بدند. اون تاریخش مشخص شده، قطعی شده، اما امشب چشم‌ها همگی روی این هست که این دو نفر با هم چه کار خواهند کرد. هفتمین مناظره است که آقای ترامپ انجام خواهد داد. 6 بار پیش از این ما دیدیم که چه میکنه، چطور حمله میکنه، به چه مسائلی اشاره میکنه، ولی خانم هریس بسیار مجهول هست، ناشناخته هست و تعداد روز زیادی هم نیست که وارد این کمپین انتخاباتی شده. 56 روز بیشتر هم تا انتخابات باقی نمانده. انتظار میره با توجه به آمادگی هایی که انجام داده. 4 روز هست که گفته میشه در کمپ یا اردوگاه مناظره است در
در پیتسبورگ خانم هریس با مشاورانش بارها و بارها این 6 تا مناظره قبلی آقای ترامپ رو تماشا کرده. پالیسی ها و سیاستگذاری های دموکرات ها و دولت بایدن رو مطالعه کرده. زیاد خودش رو آماده کرده برای امشب و انتظار میره که با دست پر حاضر بشه. البته قطعی نیست. پیشتر در طول تاریخ مثلا یکی از اولین مناظره های آقای ریگان دیدیم که انقدر مشاورانش سر او رو با ایده ها و سیاست گذاری ها پر کرده بودند که در اون 1 ساعت مناظره اون نتونست اون همه داده‌ای که گرفته بود رو پردازش بکنه و مناظره بسیار بدی رو انجام داد. حالا در رابطه با خانم هریس باید ببینیم که چقدر این آمادگی ها به کمک او خواهد آمد، چقدر آقای ترامپ به او حمله خواهد کرد. اینها باز جزء مجهولات امشب هست. آقای ترامپ فرد غیر قابل پیش بینی هست. نمیدونیم که چقدر زن بودن خانم هریس رو بخواد نشانه بگیره، رنگین پوست بودن او رو بخواد مورد هدف قرار بگیره. آنچه که آقای ترامپ در دست داره زیاده، از افغانستان گرفته تا تورم افزار گسیخته گرفته، سیاستگذاری های جو بایدن در منطقه در رابطه با جنگ حماس و اسرائیل، همه اینها چیزهایی است که آقای ترامپ میتونه بیاره راجبش صحبت بکنه. بسیار اینجا معتقدند که نباید حملات شخصی بکنه، دستش پر هست. از سمت خانم هریس بیشتر مسائل مربوط به پایان خودخواسته بارداری حقش میتونه محل حمله به آقای ترامپ باشه. جز این چیز دیگری آنچنان در دست خانم هریس نیست که در حوزه سیاست گذاری بخواد با آقای ترامپ حمله بکنه. پس ممکنه بره به دنبال شخصیت او، به دنبال کاراکتر او، بخواد حملات شخصی بکنه. اینها چیزهایی است که داریم راجبش صحبت میکنیم. پروژه 2025 رو بخواد مورد حمله قرار بده، چیزی که در هفته‌های گذشته آقای ترامپ به شکل مداوم سعی کرده خودش رو از اون دور بکنه و بگه من اصلا ازش خبر ندارم. باید ببینیم که دو طرف چقدر بحث شخصی نگه می‌دارن. خانم هریس گذشته از اینکه باید یک وجهه قدرتمند و تا حدودی تهاجمی از خودش نشون بده، باید بتونه سیاست‌های خودش رو هم در اختیار عموم مردم آمریکا قرار بده. در یک نظرسنجی که انجام شده نزدیک به 30% رای دهندگان میگن خانم هریس رو نمیشناسن و نمیدونن چه خواهد کرد. در این عدد در رابطه با آقای ترامپ تنها 9%. پس این یک پلتفرمیه برای خانم هریس که هم خودش رو به سمع و نظر مردم ایالات متحده بیشتر برسونه. بسیار مناظره مهمی هست، چرا که الان هیچ کسی در نظرسنجی ها رو اگر ملاک قرار بدیم هیچ کدومشون جلوتر نیست به شکل چشمگیری. خانم هریس میشه گفت که به یک پلاتو رسیده، یعنی عددی که بهش رسیده آنچنان رشدی نداره و متوقف شده. پس این مناظره میتونه برای او فضایی باشه که بتونه یک جهش دیگه انجام بده و برای آقای ترامپی هم که خب آمریکایی ها بسیار خوب او رو میشناسن، سیاستگذاری ها برای مردم آمریکا سیاستگذاری های او روشن هست، میتونه یک جهش قابل توجه در قیاس با خانم هریس فردا این مناظره بهش بده. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی از محل برگزاری این مناظره در شهر فیلادلفیا. میدونم که در خود ساختمان محل مناظره نیستی اما در همون شهر هستی. یک بار دیگه اشاره بکنم که امشب سمیرا هم با ما خواهد بود. امشب وقتی میگم به وقت شرق آمریکا 4 صبح به وقت تهران ایران اینترنشنال با پوشش ویژه و ترجمه همزمان مناظره تاریخی کامالا هریس و دونالد ترامپ رو پخش خواهد کرد. آرش غفوری تحلیلگر مسائل آمریکا از استودیوی ما در واشنگتن دی سی هم به ما پیوسته. آقای غفوری، برای دموکرات‌ها به گمانم خیلی حساس است برای اینکه دفعه قبلی که مناظره انجام دادن نامزدشون رو از دست دادن. خیلی استثنا هم بود دیگه. تقریبا در دوران مدرن کمپین‌های انتخاباتی ما همچین اتفاقی پیش نیومده. قبلا 1960 یه چیزی شبیه، نه شبیه این، ولی مناظره تاثیرگذار شده بود تو انتخابات 1980 ریگان علیه آقای کارتر هم همینطور. ولی مناظره‌ای که دور قبل آقای بایدن انجام داد با آقای ترامپ در اساساً باعث شد که آقای بایدن از رقابت انتخاباتی کنار بره. اونم به خاطر عملکرد ضعیفی بود که ایشون در مناظره نشون داده بود. خیلی‌ها دارن میگن نزدیکان خانم هریس به رسانه‌ها که او چند روزی است در حال تمرین در داخل هتلش. چقدر کار به نظرتون برای او سخت خواهد بود؟ چون در مناظره قبلی در داخل مثلا حزب دموکرات یا در قامت دادستان ایالت کالیفرنیا بد ظاهر نشده بود در مقابل رقباش، اما آقای ترامپ یک رقیب عادی نیست. ببین واقعیتش اینه که مناظره در بازم بر اساس انتخابات گذشته خیلی تأثیر معنیداری در بالا رفتن یا پایین اومدن کاندیدا در انتخابات یا نظرسنجی‌ها نداره. 1-2% ممکنه این ور اون ور بشن.
اون چیزی که شما در مناظره به عنوان کاندیدا میخواین نشون بدین اینه که به طرفداران خودتون این آرامش رو بدین و این اطمینان رو بدین که رئیس جمهور خوبی خواهید بود. حالا چه طرفداران آقای ترامپ برای آقای ترامپ و چه طرفداران خانم هریس که نظرشون نسبت به خانم هریس. برای خانم هریس با توجه به اینکه کمتر توی مناظره نسبت آقای ترامپ شرکت کرده، کمتر شناخته شده تر از همونجوری که سمیرا هم گفت، حتما باید این انتظار ازش بیشتر هست که این اتفاق بیفته. اما که تصور کنیم در مناظره انتخاباتی مثلا شما اگر طرفدار آقای ترامپ هستید با صحبت‌های خانم هریس برمیگردید یا برعکس، یا حتی اینکه افرادی هستید که مثلا تمایل دارید به یک کاندیدا منتظرید برید تو مناظره کی بهتر صحبت بکنه بعد نظرتون عوض بشه، نه، واقعیتش اینه که همچین چیزی وجود نداره. سیاست‌های هر دو طرف مشخصه، اون چیز دیدگاه‌های هر دو طرف مشخصه. احتمالاً آقای ترامپ ایرادهای خواهد گرفت به خانم هریس در مورد مسئله مهاجرت، در مورد افغانستان، در مورد سیاست‌هایی که دولت بایدن در این دوران 4 سال انجام داده و خانم هریس هم برعکس علیه آقای ترامپ در مورد حق خودخواسته بارداری و پروژه 2025 که بازم سمیرا بهش اشاره کرد صحبت خواهد کرد. این که نشون بدین در مورد همه موضوعات آدم مسلطی هستید و میتونید نظر بدید، نظرتون قابل اعتنا خواهد بود. در مورد اقتصاد هم به همین ترتیب کسی هستید که میتونید اقتصاد آمریکا رو که آقای ترامپ میگه ایراد داره و آقای بایدن میگه نه اقتصاد خوبی است، هر کدوم از اینها با اون روایتی که خودشون از کمپین خودشون دارن باید بتونن این رو نشون بدن. اما اینکه تصور کنیم حالا این مناظره انجام میشه بعد پس فردا مثلا آقای بایدن آقای ترامپ مثلا 10% میره بالا یا انتخابات رو حتی اگر مناظره رو ببره اتفاق خاصی میفته. من یادم انتخابات سال 2012 مناظره اول انتخابات آقای رامنی عملاً مناظره رو آقای باراک اوباما برده بود، برای اینکه اون زمان همین تصور ایجاد بود که آقای باراک اوباما کاندیدای خیلی خوبیه، خیلی خوب صحبت میکنه. قبول دارم، ولی آقای غفوری آخه قرار نیستش که 10% آرا بالا پایین بشه. شما میدونید وقتی اینقدر دو نامزد به هم نزدیک هستن واقعا چند هزار رای در اون ایالت‌های کلیدی مثل میشیگان و ویسکانسین و پنسیلوانیا میتونه سرنوشت انتخابات رو عوض کنه. منم همین رو میگم. بحثم اینه که شما باید به طرفداران خودتون رو قانع بکنین که کاندیدای خوبی هستین، بیاین تو روز انتخابات بهش رای بدین. یعنی کل مناظره همینه. یعنی من به عنوان کسی که طرفدار آقای ترامپ هستم و یا طرفدار خانم هریس هستم باید راضی بشم به اینکه ببینم این کاندیدایی هست که من ارزشش رو داره که من برم بهش رای بدم. شما اگر این رو بتونید توی طرفداران خودتون ایجاد بکنین مناظره رو بردین. حالا فارغ از این که شما تو مناظره به صورت واقعی برنده باشین یا بازنده، میگم ما تقریبا موردی سراغ نداریم در انتخابات در ایالات متحده. مناظره در انتخابات مقدماتی همیشه موثر بوده. در انتخابات مقدماتی که مثلا شما گاف ندین، مورد آقای ریک پری سال 2012، یا اینکه نتونین خوب صحبت بکنین، اون حرفایی بزنین که مورد انتظار نباشه، مثل خود همین خانم هریس علیه آقای بایدن در انتخابات سال 2020 اتفاق افتاد. غیر از این که توی در انتخابات مقدماتی باعث میشه که کاندیدا برن کنار، در انتخابات نهایی که تکلیف مشخصه، شما جمهوری خواهید به جمهوری خواه رای میدین، دموکراتین به دموکرات رای میدین، اینه که شما این انتظار رو در طرفدارانتون ایجاد بکنین که من کاندیدای قوی هستم. میگم در انتخاباتی که از مناظرات انتخاباتی از سال 1960 به صورت تلویزیونی در ایالات متحده انجام شده، غیر از همون مناظره‌ای که در سال 1960 برگزار شد بین آقای کندی و آقای ریچارد نیکسون که ریچارد نیکسون یک تصویر آدم خسته‌ای رو نشون میداد، اونم به خاطر کارهای تبلیغاتی قبل از انتخاباتش بود و خسته هم مثلا میاد تو تلویزیون ظاهر میشه، خیلی صورتش خیلی به قول هم خسته و نگران بود. و انتخابات سال 1980 کارتر علیه آقای جیمی کارتر که تنها یه مناظره هم یه هفته قبل از انتخابات برگزار کردن و در اون تصویری که از ریگان ساخته شده بود تصویر کاندیدای تندروی نمیدونم هاردلاینر، یه چیزی مثل شبیه بری گولدوارد سال 1964، ولی اون مناظره ریگان اومد تصویر خودش رو تصویر یک آدم معقول، متعادل، قابل کنترل و کسی که آمریکا رو میتونه ایالات متحده رو به جلو ببره نشون داد. غیر از این دو تا مورد که مناظره در نتیجه انتخابات تاثیر معنیدار داشتن، حداقل نظرسنجی‌ها این رو نشون میدن، ما هیچ مناظره دیگه نداریم در سطح انتخابات ریاست جمهوری، منظورم در سطح انتخابات نهایی نه در انتخابات مقدماتی، که مناظره ها باعث شده باشن که شما انتخابات رو، یعنی بردن یا باختن در یک مناظره باعث شده باشه که شما انتخابات رو ببرین یا ببازین یا خیلی رأی بالا پایین داشته باشین. شما فقط باید در مناظره به طرفدارانتون این اطمینان رو بدین که کاندیدای قوی هستین، به طرفدارانتون این اطمینان بدین که اگر روز بهش اونها رو ترغیب کنین که روز رأی گیری بیان به شما رأی بدن، چون شما کسی هستید که میتونید کشور رو به جلو ببرید. و غیر از این، چون شما الان مثلا آقای بایدن، آقای ترامپ در مورد خانم هریس چه خواهد گفت؟ در مورد خانم هریس میخواد بگه که ایشون در سیاست‌های به قول معروف مهاجرتیش
ضعیف بوده. اقتصادی که ایشون و ادمنستریشن ایشون و آقای بایدن از آقای ترامپ به ارث بردن اقتصاد خوبی بوده، ولی اقتصاد رو خراب کردن. در مورد احتمالاً اون پروژه کالیفرنیا و اون بحثی هم که در مورد کالیفرنیا مطرح شده در مورد خانه دار کردن افرادی که غیر قانونی در ایالت هستند که البته رد شده در نهایت توسط فرماندار، ولی در مورد این هم صحبت خواهد کرد. از اون طرف هم خانم هریس در مورد حق خودخواسته بارداری میگه آقای ترامپ باید جواب بده، در مورد پروژه 2025 میگه که آقای ترامپ باید جواب بده. یعنی همدیگر رو مورد چالش قرار میدن در مورد موضوعاتی که تقریبا طرفدارانشون تکلیفشون باشون مشخصه. فقط باید این رو راضی کنن طرفدارانشون که ما کاندیدای خوبی هستیم، به ما رای بدید. ممنونم. آرش غفاری، تحلیلگر مسائل آمریکا از استودیوی ما در واشنگتن دی سی. در واکنش به ارسال صدها موشک بالستیک از سوی ایران به روسیه، وزارت خزانه‌داری آمریکا 10 فرد، 6 نهاد از جمله ایران ایر و دست کم 4 کشتی مرتبط در این دو کشور رو تحریم کرده. همزمان وزارت خارجه اوکراین گفته استفاده از موشک‌های ایران از سوی روسیه شاید به قطع روابط کیف با تهران منجر بشه. اعلام تحریم‌های جدید بعد از اون که آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا در دیدار با همتای بریتانیاییش در لندن گفته روسیه قراره طی هفته‌های آینده از موشک‌های ساخت ایران علیه اوکراین استفاده کنه. همزمان با آمریکا، آلمان، فرانسه و بریتانیا هم از تحریم‌های تازه علیه جمهوری اسلامی خبر دادند. در بیانیه مشترک این سه کشور، ارسال موشک بالستیک از ایران به روسیه تشدید تنش و تهدیدی مستقیم برای اروپا خوانده شده. روسیه اخیراً محموله‌های موشک‌های ایران را تحویل گرفته و احتمالاً طی چند هفته آینده از آن در جنگ علیه اوکراین استفاده خواهد کرد. گرچه روسیه خود انواع موشک‌های بالستیک را در اختیار دارد، اما دریافت موشک‌های ایرانی به این کشور امکان می‌دهد تا سلاح‌های خود را برای اهداف دورتر از خط مقدم نگه دارد و موشک‌های ایران را برای اهداف نزدیکتر به کار گیرد. ما در روزهای گذشته اطلاعات مربوط به این یافته‌ها را با متحدان و شرکای خود در میان گذاشتیم و برای تبعات اقتصادی سنگین بر تهران همکاری نزدیکی داریم. آمریکا امروز تحریم‌های جدیدی را علیه ایران اعلام می‌کند، از جمله محدودیت‌های بیشتر برای شرکت هواپیمایی ایران ایر. انتظار می‌رود متحدان و شرکای ما هم به زودی اقدامات تنبیهی تازه‌ای را علیه ایران به اجرا بگذارند. مایک جانسون، رئیس مجلس نمایندگان آمریکا، در پاسخ به سوال همکارم آرش علایی در واکنش به ارسال تسلیحات از ایران به روسیه گفته آمریکا و متحدانش در اروپا و منطقه نگران این موضوع هستند، اما به حمایت کاخ سفید در مقابله با این اقدامات نیاز دارند. مایکل مکال، رئیس کمیته روابط خارجی مجلس، هم از دولت بایدن خواسته تحریم‌ها رو هر چه زودتر اجرایی کنه. خیلی نگران این موضوعیم. متحدان ما تو اروپا هم همینطور. طی چند روز گذشته با اونا دیدار داشتم. متحدان ما تو منطقه هم نگرانن. میدونیم چین، روسیه، ایران و کره شمالی با همدیگه همکاری میکنن. اونا از سیستم‌های تسلیحاتی همدیگه استفاده میکنن. اونا یکدیگر رو تامین مالی میکنن چون اونا ضعف کاخ سفید رو دیدن. وقتی این ضعف به نمایش میگذاریم، آزادی تو جهان به خطر میفته. باری که از زمان جنگ جهانی به دوش میکشیم درک میکنیم. به همین دلیل باید حمایت کاخ سفید رو داشته باشیم. ما صلح از طریق قدرت حفظ میکنیم. این از زمان ریگان بوده که بهش باور داریم. تحریم‌هایی به دلیل ارسال هواپیماهای بی‌سرنشین و موشک از ایران به روسیه وضع کردیم. همینطور تحریم‌های علیه صنعت انرژی ایران تصویب شده که به اونها 80 میلیارد دلار ضربه زده، پولی که برای تامین مالی عملیات تروریستی استفاده می‌شد. از دولت می‌خوام این تحریم‌ها رو اجرایی کنه. آرش علی از کنگره آمریکا با ما. سرش همین نکته رو که اشاره کرد، به گمانم بحث بزرگ برای قانونگذاران همین اجرایی شدن این تحریم هاست، چون از نظر قانونگذاری که کم و کسری ندارن در میزان تحریم هایی که علیه برنامه‌های موشکی و برنامه‌های مختلف جمهوری اسلامی طرح کردن. دقیقاً همونجوری که شما میگید و داستانم این است که قبلا جمهوری خواهان به نوعی ادعا میکردن که انگار راههای دیگری هم وجود دارد و جمهوری خواهان قرار است پشتش بایستن تا وقتی کاخ سفید اجرایی نکند بسیاری از این تحریم ها رو. چه اتفاق خاصی نخواهد افتاد. در مورد تحریم های مربوط به ایران ایر، چه کسی است که نداند که ایران ایر در کار حمل سلاح به کشورهای مثل سوریه و یمن و کشورهای دیگه بوده. ایران اینترنشنال سال هاست که داره راجع به حمل سلاح، حمل نیروهای نظامی توسط ایران ایر، ماهان ایر، بقیه هواپیمایی‌هایی که
برخی اینجا در غرب فکر می‌کنن اینا شرکت‌های خصوصی هستند، در دست سپاه هر جوری بخواد از اینا استفاده می‌کنن. آیا این داستان تأثیری خواهد داشت بر روند ارسال سلاح ایران از روسیه؟ این نکته اصلی است. تحریم ایرانر این هواپیماها رو بعضیاشون میتونستن به بخش‌هایی از اروپا برن، همه جای اروپا، اتحادیه اروپا هم نمیتونستن برن. من یادم هست که آخرای دوره ترامپ یه دفعه یکی از هواپیماهای ایرانر رو مثلا در وین در اتریش دیدم نشست، ولی تو همه فرودگاه اجازه نداشتن بنشینن. آیا این تحریم‌هایی که الان اجرا میکنن بر ایرانر بر تعمیرات برخی از هواپیماهای ایرانر در امارات متحده عربی تاثیر خواهد گذاشت؟ اون رو خواهیم دید. در مورد این کشتی هایی که سلاح ارسال کردن از طریق دریای خزر بوده، شرکت های روسی هن بیشترشون، یکی دو تاشون شرکت های ایرانی و افراد حقیقی ایرانی هن. اون هم از طریق دریای خزر، یک جای محدودی است بین چند کشور بین ایران و روسیه. اون هم آیا میتواند در روند ارسال سلاح مخصوصا موشک‌های بالستیک به ایران تأثیر داشته باشد؟ و همین سوالی است که من امروز هی سعی کردم، شما دیدید مایک جانسون رهبر مجلس به نوعی سعی کرد توضیح بدهد، از آقای مایکل مکال وسط سوال ایشون هم پرسیدم این تحریمایی که شما میگویید چند لایه وجود دارد؟ دیگه تقریبا جایی وجود ندارد در جمهوری اسلامی که تحریم نشده باشد. و ایشون هم تا یه حدودی فقط اذعان کرد که در واقع تا قوه مجریه پشت این داستان نایستاد هیچ اتفاقی نمیافتاد. این سوال رو از یکی دیگر از اعضای کمیته نیروهای مسلح مجلس‌های دان بیکن پرسیدم و ایشون در پاسخ من چنین گفت: ترجیح من بازگشت به شرایط سال 2020 است. وضع تحریم‌های اقتصادی به شدت سختگیرانه. تلاش برای محدود کردن فروش هر قدر نفت و صادرات آنها و جلوگیری از ورود حتی یک پنی به اقتصادشان پاسخ درست است. ایران نه تنها سلاح‌های روسیه علیه اوکراین را تامین می‌کند، بلکه حماس، حزب الله و حوثی‌ها را هم تجهیز و تقویت می‌کند. بنابراین فکر می‌کنم ما باید سخت‌ترین تحریم‌های اقتصادی ممکن را اعمال کنیم. و مسئله اصلی هم این است که همونجور که آقای دان بیکن گفت، یه سری تحریم‌های حداکثری وجود داشت، یک مقداری فشار اقتصادی به جمهوری اسلامی وارد می‌شد و اون موقع ما یادمون است در دوره ترامپ از اینجور حرکات جمهوری اسلامی انجام نمیداد. حالا یا جرأتش رو نمی‌کرد یا پولش رو نداشت، ولی به هر صورت اتفاق نمی‌افتاد. از زمانی که آقای بایدن وارد کاخ سفید شده است و پس از خروج از افغانستان شما دیگه نمی‌بینید جمهوری اسلامی هیچ نگرانی داشته باشد. تقریباً در هر زمینه هر آنچه دلشون می‌خواهد انجام دادن بدون اینکه هیچ واکنشی در این زمینه داشته باشه. ایالات متحده فرستادن سلاح به روسیه، فرستادن پهپاد به جای مختلف از سودان گرفته تا یمن تا به کشورهای دیگر، فروش غیرقانونی نفت، دخالت در کار کشورهای دیگر، حمله مستقیم به یک کشور دیگر از طریق موشک و پهپاد بدونی که هیچ گونه تبعات سیاسی و اقتصادی از طرف دولت آمریکا بر جمهوری اسلامی داشته باشد. این چیزی است که جمهوری خواهان اسمشو میگذارن سیاست مماشات دولت بایدن بر علیه جمهوری اسلامی. ممنونم از همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا. دامون گریز، تحلیلگر امور بین‌الملل و مدرس دانشگاه لاهه و شهیر شهید ثالث روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از کلگری در کانادا با ما هستن. با آقای شهید ثالث شروع می‌کنم. به نظر میاد که اروپایی‌ها دارن کلافه میشن از میزان کمک‌هایی که ایران داره میکنه به روسیه در جنگ با اوکراین. چقدر فکر می‌کنید که ممکنه اونها واقعا دست به اقدامی بزنن، به خصوص که الان از اوکراینی‌ها داریم میشنویم که شاید روابطشون رو با تهران قطع کنن؟ ببینید یه محدودیت هایی دارن آقای فرزاد اروپایی ها و در یک شرایطی قرار گرفتن که حرکات رادیکال و خیلی تندی رو علیه جمهوری اسلامی نه میخوان و نه میتونن انجام بدن. حالا من الان توضیح میدم چرا. ببینید اولا جالبه که این موشک های فتح 360 که جمهوری اسلامی گفته میشه به روسیه فرستاده، اینا موشک‌های کوتاه بردی هستش که 120 کیلومتر بردشون هستش و کلاهکشون هم یه چیزی در حدود 150 کیلوگرم هست. توی قطعنامه 2231 اونجایی که برنامه موشکی ایران به اصطلاح مورد تحریم قرار گرفته و گفته شده ممنوعیت داره، موشک‌های بالای برد 300 کیلومتر هستش و با کلاهک بالای 500 کیلوگرم. این نشون میده که خیلی خیلی
به اصطلاح زیرکانه و با دقت این موشک‌های فتح 360 رو فرستادن به روسیه، برای که مثلا اگر موشک‌های ذوالفقار رو فرستاده بودن از اون حدی که 2231 توی ضمیمه بی تعریف کرده بود فراتر میرفتن. ترسشون هم از این هستش که اروپا بیاد و دست بزنه به مکانیزم ماشه و اون تحریم‌های بین‌المللی روی ایران برگردونه. خیلی با دقت این کار به نظر من انجام شده. حالا اروپا از دو نظر نمیتونه میگم کارهای رادیکال بکنه، مثلا سپاه رو توی لیست تروریستی بذاره، تحریم کنه تمام سیستم سپاه که 1/3 اقتصاد ایران زیر تحریم میره و به خصوص هم مسئله مکانیزم ماشه رو بخواد فعال بکنه. مشکل سر اینه که اگر اینا دست به همچین کاری بزنن، به احتمال خیلی زیاد این که هی صحبت میکنن داکترین اتمی ما عوض میشه، داکترین هسته‌ای ما عوض میشه، صحبتشون سر این هستش. احتمال زیاد ممکنه که از NPT خارج بشن، چون اینها بر اساس آرتیکل 10 NPT میتونن خارج بشن از NPT، کاری که کره شمالی کرده و اون وقت واقعا اروپا به مشکل برمیخوره، چون دیگه اصلا کنترل نشده است برنامه هسته اینا. بنابراین خیلی با احتیاط میرن، ضمن این که دست و عصا اصلا نمیدونن وضعیت دولت بعدی امریکا به چه حالتی خواهد بود. آیا اینایی که الان هستن سر کارن، ترامپ و گروه اون میان سر کار و چه سیاستایی رو میخوان در پیش بگیرن؟ اینه که مجبورن خیلی خیلی کجدار و مریض رفتار بکنن، ضمن اینکه خب شعارهایی هم میدن و تحریم‌هایی هم میگذارن که به نظر من هیچ تأثیری در رفتار جمهوری اسلامی در حداقل در رابطه با همکاری با روسیه نخواهد داشت. آقای گوریز، الان بالای 2 دهه هست که تقریبا شرایط همینطوریه که میبینیم، تحریم‌های بیشتر از سمت آمریکایی‌ها، حالا تا حدودی شاید کمتر از سمت اروپایی‌ها علیه ایران وضع میشه. بعضی دولت‌ها بیشتر اجراش میکنن، بعضی دولت‌ها کمتر اجراش میکنن. ایران هم همچنان به برنامه‌های نظامی و موشکی و هسته‌ایش ادامه میده. چه چیزی به نظرتون میتونه باعث تغییر پارادایم بشه؟ چه اتفاقی باید در یکی از دو طرف بیفته که شاهد یک تغییر معنادار بشیم؟ درود بر شما آقای شهید ثالث و بینندگان عزیز. ببینید نکته مهم اینجاست که الان در وقتی که در هفته گذشته قیمت نان در ایران برای مردم ایران بین 40 تا 60% افزایش داشته، قیمت رسمی نان که یکی از اصلی ترین میتونیم بگیم مواد غذایی در ایران هست، این اتفاقات میفته و نشون میده که نهاد ولایت در مواجهه با ملت ایران هیچ نوع دغدغه‌ای نسبت به نه تمامیت ارضی، نه تمامیت سرزمینی، نه حاکمیت ملی داره. اونم در صورتی که صحبت‌های روسیه با کشورهای حاشیه خلیج فارس به در عمل عدم احترام به حاکمیت ایران بر جزایر سگانه. همچنین دیدیم که چطور در مورد این کریدور زنگزور در شمال چطور جمهوری آذربایجان صحبت میکنه. همین نشون دهنده اینه که نهاد ولایت، یعنی خود خامنه‌ای و طرفدارانش و سپاه، دغدغه ایران و مردم ایران و ملت رو ندارن، چه از نظر اقتصادی، چه از نظر توسعه و چه از نظر حاکمیت ملی. در این 20 سالی که شما مطرح کردید اتفاقات خیلی مهمی افتاده. اصلا مهمترش این هستش که جمهوری اسلامی در عمل تصمیم گرفته که به سمت شرق حرکت بکنه و حتی این به شکلی هستش که الان در بیانیه اتحادیه اروپا در خصوص ارسال این موشک‌ها مطرح شده که امنیت اروپا به خطر افتاده. این خیلی نکته مهمیه که امنیت اروپا و امنیت در عمل اتحادیه اروپا وقتی به خطر بیفته، در عمل کشورهایی که عضو ناتو هستند، همچنین همراهی امریکا و انگلستان، همه اینها گام‌های اولیه برای اقدامات بسیار بسیار بزرگ و این گام‌های اول به گمان من نشون دهنده اینه که بعد از نشست مشترک برای که اونم شگفت انگیز بود، منحصر به فرد بود، سازمان سیا، رئیس سازمان سیا و رئیس سازمان MI6 بلینکن با همتای بریتانیایی خودش میشینه و این مسائل رو مطرح میکنه و نشون میده که یک نوع همگرایی و همسویی به وجود اومده به گمان من که دارن به اون سمت حرکت میکنن که پاسخ پرسش شماست و اون هم تصمیم برای گرفتن یک استراتژی مشخص در قبال جمهوری اسلامی. این استراتژی مشخص احتیاج به زمان داره. ماه آینده نشست شورای اتحادیه اروپا، یعنی کشورهای عضو اتحادیه اروپا هست، بسیار مهمه. نشست سازمان ملل در همین ماه هستش.
و انتخابات در امریکا. نتیجه این به گمان من در طول 2-3 ماه آینده به یک استراتژی مشخص در خصوص مهار جمهوری اسلامی، نه فقط در مورد برنامه هسته‌ای، چه بسا در مورد ارسال این موشک‌ها، در مورد مسئله حوثی‌های یمن که اخلال به وجود آوردن در بحث لوجستیک دریایی در دنیا و کلا مسئله خاورمیانه و امنیت ملی در امنیت منطقه‌ای در خاورمیانه مورد نظر قرار خواهد گرفت. در نهایت پس پاسخ این هست: باید به یک استراتژی مشخص نسبت به جمهوری اسلامی برسن که در این استراتژی امنیت منطقه و نگاه در عمل دنیا به روسیه و کمک جمهوری اسلامی نسبت به روسیه مورد نظر قرار بگیره و جمهوری اسلامی خیلی شکننده تر از اون هستش که در عمل بتونن فرض بکنید به سمت بمب حرکت بکنن به این راحتی ها یا بتونن در مقابله با این تحریم ها بیستن. در نظر داشته باشید که کل فروش، یعنی تقریبا کل فروش نفت امروز ایران هزینه فقط پرداخت بازنشستگی، حقوق بازنشستگی در ایران میشه. اقتصاد ایران بسیار شکننده است و این تحریم‌ها تاثیر خودش رو خواهد گذاشت. فقط باید به استراتژی مشخصی برسن اروپایی‌ها و آمریکایی‌ها در خصوص اینکه با آینده چطور میخوان برخورد کنن با حکومت. آقای شاهد ثالث، الان از مقامات آمریکایی میشنویم که شاید کشورهای گروه 7 پروازهای خطوط هوایی ایران ایر به اروپا رو ممنوع بکنن. اگر چنین بکنن چقدر به نظرتون واقعا رو تهران تاثیر میذاره؟ همونجوری که آقای گوریز هم اشاره کردن، به نظر من اینجور تحریم ها و اینجور حرکت ها در عمل هم ما دیدیم دیگه هیچ تأثیری توی تغییر استراتژی جمهوری اسلامی نداره. حالا ممکنه که تاکتیکاشون رو یه مقدار تغییر بدن، ولی این که اندر استراتژیک مثلا بیان رابطهشون رو با روسیه قطع بکنن، به طور مثال دارم میگم، یا بیان زیر بار این برن که بشینن با یک توافق هسته‌ای با آمریکا و غرب به اصطلاح برسن، به یک توافقی برسن که زیر فشار باشن و برنامه هسته‌ای رو تقریبا نیمه تعطیل بکنن. ما دیدیم که این کارها صورت نمیگیره. علتش هم به نظر من یه دلیلش هم اینه که جمهوری اسلامی همونجور که باز آقای گرگیز هم گفتن، چون اهمیت چندانی به وضعیت زندگی مردم ایران نمیده، بنابراین این تحریم‌ها هر چقدر هم قوی تر بشن و محکم تر بشن فشارش بر مردم میادش. این سیستم به این نتیجه رسیده که قدرت سرکوب داره و هر چقدر هم اعتراضات در داخل زیاد بشه، یک شرط خیلی مهم هم که هستش، چون هیچ آلترناتیوی برای این سیستم وجود نداره، در نتیجه با سرکوب بلافاصله تظاهرات و اعتراضات داخلی از بین میره و خاموش میشه تا زمانی که ممکنه یک آلترناتیوی پیدا بشه که شرط اول این هستش که اینها رو یک مقدار به لرزه بیاندازه و شاید به فکر فرو ببره. اون چیزی که در حال حاضر امریکا ممکنه این کار رو بکنه بعد از انتخابات، به نظر من هر کدوم از این کاندیداها بیان سر کار این کار رو به احتمال زیاد خواهند کرد، فشار بر چین هستش که 85 تا 90% نفت ایران رو میخره و بتونن از اون طریق و میکنن این کارو، به نظر من که از اون طریق بتونن فشار فوق‌العاده‌ای از نظر ارزی به ایران وارد کنن. شرایط هم الان مهیا هستش. درست یک سال پیش قیمت نفت $92 بود هر بشکه برنت، امروز من چک کردم $68. پیش بینی که سیتی گروپ کرده 3 روز پیش بیرون اومده میگه در سال 2025 به حدود $60 میرسه. در نتیجه شرایط آماده است که نفت ایران از بازار بین‌المللی حذف بشه و به نظر من به این سمت هم حرکت خواهند کردش و باید ببینیم اون موقع جمهوری اسلامی آیا واقعا هیچ ترتیب اثری میده در اثر تورم، گرونی، نبودن ارز، افزایش قیمت دلار، یا اینکه باز به همون سیاست سرکوب خودش ادامه میده برای اینکه اهمیت چندانی شاید به معیشت مردم و وضعیت اقتصادی مردم نمیده. و آقای گوریز گمان میکنم حالا امشب هم در آمریکا مناظره اول کامالا هریس و دونالد ترامپ رو داریم، اینکه چه کسی وارد کاخ سفید بشه میتونه تاثیر مهمی بذاره، اینطور نیست؟ و حتی تصمیم تهران هم تا اندازه زیادی بسته به انتخابات آمریکا داره.
100%. اگر اینطور نبود که مشخصا جمهوری اسلامی سعی نمی‌کرد از طریق حملات سایبری تأثیر بذاره روی انتخابات در امریکا و نگاه آمریکایی‌ها به یکی از کاندیداها در مقایسه با اون یکی، چون میدونه که چقدر تاثیرگذاره. دید که وقتی که ترامپ از کاخ سفید خارج شد 4 سال پیش، فروش نفت ایران به کمتر از 400,000 بشکه، 200,000 بشکه حتی رسید و این تأثیر خودش رو میگذاره. جمهوری اسلامی خیلی شکننده است. من عرض کردم خدمتتون، چه از نظر اقتصادی و چه از نظر دیپلماتیک. این اتفاقا تصمیم دنیا هست. منظورم از دنیا هم این وسط روسیه و چین نیست، قطعا کشورهای غربیه، به خصوص امریکا، که با سنبه پرزور، با فشار زیاد، تهدید نظامی مشخص و قابل سنجش که دیدیم این تهدید چطور باعث این شد که این خونخواهی خامنه‌ای در عمل جلوش گرفته شد در مورد حمله کشتن ترور هنیه در تهران، این اتفاق نیفتاده. پس نشون میده که جمهوری اسلامی در تحلیل نهایی وقتی که حساب و کتاب میکنه و میبینه که ممکنه که طرف مقابلش با قاطعیت برخورد بکنه که امریکا باشه، کشورهای اروپایی باشن، چه از نظر اقتصادی و چه از نظر نظامی، قطعا عقب نشینی میکنه. و اون برای همین هم هست که عرض کردم خدمتتون احتیاج به یک استراتژی هست. الان در حال حاضر نه اتحادیه اروپا استراتژی مشخصی داره، نه امریکا استراتژی مشخصی داره و نه این پیام‌هایی هم که میدن. حتی تحریم ایران ایر که 67 هواپیما رو اوفک الان تحریم کرده در مقایسه با ارسال 200 موشک، قطعا متناسب نیست. پس نمیتونه پاسخ بده، ولی داره این پیام دیپلماتیک رو میرسونه که ما داریم به یک نزدیکی هایی میرسیم، ما یعنی دنیای غرب در مقابله با حکومت و روسیه، و این نزدیکی ها در طول ماه‌های آینده با نتیجه انتخابات در امریکا قطعا میتونه به یک استراتژی مشخص در مورد مهار برسه. آیا این استراتژی چکش ترامپ یا یک نوعی از در عمل برشی که برش خیلی میتونم بگم خیلی نازک و مدل دموکرات ها که انجام میشه برای مهار حکومت در آینده؟ یکی از این دو خواهد بود. ممنونم. دامون گوریس، تحلیلگر امور بین‌الملل و مدرس دانشگاه لاهه و همینطور شهیر شهید ثالث، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از کلگری کانادا. اما دوشنبه هفته بعد ایران اینترنشنال قرار برنامه جدیدی رو شروع کنه. برنامه‌ای که در اون از دوشنبه تا پنجشنبه ساعت 23 به وقت تهران، کامبیز حسینی، طنزپرداز شناخته شده و منتقد اجتماعی به صورت زنده نگاهی متفاوت به مسائل روز داره. بگی اینو، بگی دستانه بگی. کامبیز، تو اصلا واسه زندگیت برنامه داری؟ نه. برنامه از لندن برای وطن. این مرد چشمانش پرفروغ است و نشانگیریش مثال زدنی است. این مرد خستگی را خسته کرده و جوانی را دوباره معنا. این مرد جذاب و دوست داشتنی با جدیدترین ابزار تکنولوژی، مسلط مثل سنگ آسیا، آماده بازگشت به صحنه ها. این مرد پشت این میکروفون برای شما برنامه دارد. خانم ها، آقایان، کامبیز حسینی وارد می شود. زنگ بزن بهم تونستی، زنده است برنامه. پس تماس از تو. این مرد. خود کامبیز حسینی مجری برنامه از استودیوی لندن به ما پیوسته. خب بگو برنامه چیه؟ فردا چطوری؟ حالت خوبه؟ ببین، آره دیگه، برنامه ما اینجوریه که دوشنبه تا همونجور که گفتی تا پنجشنبه، دوشنبه، سه شنبه، چهارشنبه، همه شبای هفته غیر از شنبه، یک شنبه و جمعه. دوشنبه، سه شنبه، چهارشنبه، پنجشنبه ساعت 11 شب. دوشنبه تا پنجشنبه رو فکر کنم فهمیدیم دیگه. دیگه جمعه، شنبه، یک شنبه نداره. آره خوبه. این رو برای قربونت. تعریف کن چی قراره انجام بدی تو برنامه، چی کار میخوای بکنی؟ ببین، اولا همون کارهایی که قبلا مردم سراغ دارند از برنامه‌های قبلی من کم و بیش هست توی این برنامه هم. یعنی اون کارهایی که میکردیم، طنزایی که مردم آشنا هستن باش بیشتر هست، ولی خب یک فرق عمده‌ای که داره این برنامه‌ای که داریم میسازیم اینجا با برنامه‌های قبلی من اینه که اولا زنده است و دوما ثانیاً این که این مردم میتونن زنگ بزنن و بیان روی خط و حرف بزنن. یعنی اینش خیلی جالبه دیگه. یعنی تا حالا من
مثلا برنامه تلویزیونی اینجوری نداشتم، برنامه رادیویی اینجوری یه مدتی داشتم، ولی برنامه تلویزیونی اینجوری نداشتم که مردم زنگ بزنن. خیلی خودم از این نظر هیجان زده هستم ببینم که چه اتفاقی میفته. میدونم که تو کار زنده خب انجام دادی، استندآپ کمدی هم انجام دادی، ولی بالاخره 5 روز هفته 4 روز هفته برنامه زنده طنز، میدونم که کار آسونی نیست. اگر یه نفر از پسش بر بیاد خودتی. دشواری نداره اصلا. مرسی، نظر لطف همیشه من لطف داری. ولی نه، تیم خیلی خوبی دارم اینجا، بچه‌هایی که با من دارن کار میکنند به شدت قوی و ما آماده هر گونه داستانی هستیم. چالش جالبه بیشتر کیان؟ اون دوره‌ای که برنامه‌ت خیلی داغ شده بود دوران احمدی نژاد بود و کلی موضوع طنز میداد. الان چه کسی در فضای سیاسی ایران اون محتوا رو میتونه واسط فراهم کنه؟ همه دیگه الان دیگه همه هم احمدی نژادن، هم ظریفن، هم قاطی پاتی شده همه چی. دو شاب قاطی شده به قول رشتیا. بعد ولی نه، آقای پزشکیان خب حرف زیاد میزنه. آقای خامنه‌ای خودش دیگه سنش رفته بالا، یه ذره حرفای جذابتر و خنده‌دارتر داره میزنه. بعد کلا اصلاح طلبا جالبن، نگاه کردن به از هر جا نگاه کنی خنده‌دار شدن دیگه الان. و بیشتر ولی خب خارج از بحث طنزی که توی این برنامه هست، یکی از دلایلی که خیلی علاقه‌مند شدم که من این برنامه رو انجام بدم همون اتفاقا زنده بودنشه و هم این که مردم دارن میان تو برنامه شرکت کنن و این که بتونیم ببینیم گوشه کنار ایران چه خبره واقعا و مردم چجوری فکر میکنن توی برنامه زنده. خیلی اون قسمتش هم برام جذابه. تیزرهای خیلی خوبی هم این مدت درست کردن از برنامه. اجازه بده یکی دیگه از اونها رو با هم ببینیم. 김정은 동지의 영도 따라 슬픔을 힘과 용기로 바꾸어 오늘의 난국을 이겨내며 더욱 억세게 투쟁해 나가야 한다. این چی بود؟ مال ما بود؟ آره، تصویر پیونگیانگ بود. حالا به جز چهره‌های سیاسی خود داخل نظام جمهوری اسلامی، آیا با بیرون از ایران هم شوخی میکنی، چه با اپوزیسیون چه با چهره‌های بین‌المللی؟ ببین، من واقعا اینقدر سوژه هست داخل ایران که به خارج از ایران نمیرسیم، ولی اگر که بخوایم اون کارم بکنیم، حالا اگه یه اتفاق خیلی عجیب غریبی بیفته چرا که نه، ولی من فکر میکنم که ما اینقدر سوژه داخل ایران داریم که همین 45 دقیقه‌ای هم که این برنامه میخوایم که درست کنیم واقعا کمه براش. این نسخه پنجشنبه های ما فرق میکنه با نسخه دوشنبه ها، سه شنبه ها و چهارشنبه های ما. نسخه پنجشنبه ما طولانی تره، مثلا 1 ساعت و 44 دقیقه است، 1 ساعت 45 دقیقه است تقریبا. برنامه طولانیه که من اون روز یه مهمون میارم تو همین استودیومون و 1 ساعت من باش حرف میزنم و بعد 45 دقیقه مردم زنگ میزنن و از مهمون پرسش میکنن که اون مهمونم ما از اول هفته اعلام میکنیم که کی هست که مردم بتونن بیان و سوالاشون رو مطرح بکنن. این هم جالبه، یه گفتگوی طولانی در تصویری، گفتگوی طولانی تصویری که در ضمن مردم هم میتونن توش شرکت بکنن. این سالا از رسانه دور نبودی، خب کار رادیویی کردی، کار پادکست کردی، کار روی شبکه‌های اجتماعی انجام دادی، اما از تلویزیون یه مدتی به دور بودی. چه حسی داره دوباره بازگشتن به تلویزیون و چقدر فکر می‌کنی الان فضا تغییر کرده؟ فضا که خیلی تغییر کرده. حس که تلویزیون خب خونه من بوده همیشه و رسانه جایی بوده که من بهش تعلق دارم خودم، یعنی خیلی احساس خونه بودن میکنم. واقعا هم اینجا خیلی توی این تلویزیون اینترنشنال به من محبت داشتن تا الان و تقریبا همه چیزهایی که خواستیم رو فراهم کردن. یک استودیویی که اینجا درست کردم شاید واقعا آرزوی هر آدمی باشه، آدمی مثل من که داشته باشه. میدونم حالا که خیلی آدمای با استعدادتر و مهمتر و جالبتری از من هستن که علاقه‌مندن که اینجا من الان نشسته باشم، ولی حالا من این شانس رو داشتم که بتونم این کار رو انجام بدم و میخوام بکنم این کار رو. آره، حس خیلی جذابیه، حس خیلی حالم بد نیست، حالم خوبه. حقیقتش حالم خیلی مهمم همینه. آره. ممنونم از تو. مشتاقانه منتظریم که ببینیم از دوشنبه در ایران اینترنشنال ساعت 11 شب به وقت تهران برنامه با کامبیز حسینی. مرسی فردا جان، لطف داری، همیشه من تشکر میکنم ازت. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب هم ببینید. بار دیگه تکرار میکنم که ساعت 4 صبح به وقت تهران بیننده پوشش ویژه ایران اینترنشنال باشید از مناظره دونالد ترامپ و کامالا هریس.